بذارین بیاد بچه ها، بذارین هر کدوم بخوام بیان بذارین بیاد. سلام علیکم. سلام علیکم. علیم. ماشاءالله بیاین. من محمدی عجونی شدم. پس باید بیاین هر کدوم یه بوس به من بدین. منم محمد جواد موزیدار خانم. ایشون خانم یا آقاست؟ خانم. چشم، یه چفیه به این دختر خانم بده. سلام. یه چفیه به منم. احوال شما؟ اسمتون چیه؟ زهرا. ماشاءالله زهرا خانم گل. بفرمایید. زنده باشید. ماشاءالله. قهرمان بود. بله میدونم. بله بابای شما قهرمان. ها. کی داییتون؟ خیلی خوب. 2 تا انگشتر بدید که دن روزی برون. دایلا بدید. من چون دعا خوندم. بورو ناجا بهشون بدید. به این دعا اوقدم دا. اوقدم دا. ماشاءالله. خدا انشالله حفظت. بچه رو مواظب. سر بچه رو. سر بچه رو بید. جانم. جانم. چیکار کنم؟ به کی بدم؟ این خانم همین یه فرزند رو از شهید داریم. اسمشون چیه؟ اسمتون چیه خانم؟ نمنه. حنانه. خیلی خوب. موفق الاسان. بدید آقا. حنانه خانم دیگه من شعر okuyorum abi. Şehir okusun. Okusun evi yok diyor. Okulandırayım biraz. Gel buraya, gel bir yakına gel. Neveşti meşk oldu. Maşallah, maşallah, maşallah. Hanım, Kavser, بیا ببینم. بیا. احوال شما، احوال شما. نمیخواد بره. خودم میشینی. بازی هم میکنی؟ چی بازی میکنی؟ ماشین بازی. ماشین بازی؟ مارکالله. شهد ان محمد رسول الله.